الو میشین گوش بدین امامادا. با پدر و با مادرم با عروسکام اومدم حرم. سلام مهربون عزیز دلم قربونت برم. منو تنها نذاریم از تو میخوام که همیشه منو حرم بیاریم. چه حرم نازی داریم چه حیات خوشگلی آقا واسه بازی داریم. از تو خاطره دارم یادگاری. من چشم گذاشتم که پیدات کنم سیر تماشات کنم. محکم میگیرم زریح و یعنی میخوام دستامو گره میونه دستات کنم. با دوستم آقا میگم کلاغ پر تا برات پر بزنه بشه کبوتر. دوست داری من یا کبوتراتو بیشتر؟ کیو بیشتر؟ مولا رضا دوست دارم صدات کنم. بابا رضا دوست دارم صدات کنم. بابا رضا دوست دارم صدات کنم. بابا رضا یادت اون دفعه تو دفتر مشقم به چه سختی یه دونه بابا نوشتم. حالا اومدم که جایزه بگیرم. این دفعه 8 امام رضا نوشتم. این دفعه 8 امام رضا نوشتم. شاید اینجوری تو رو راضی کردم. با مور حرم خونه سازی کردم. افتادم و دستم و گرفتی وقتی رو سنگ حرم سرسره بازی کردم. تو که بزرگترایی بانی آرزوهای بچه هایی. تو بخوا منم بشم کربلایی. تو که بزرگترایی بانی آرزوهای بچه هایی. تو بخوا منم بشم کربلایی. مولا رضا دوست دارم صدات کنم. بابا رضا دوست دارم صدات کنم. بابا رضا دوست دارم صدات کنم. بابا رضا مولا رضا دوست دارم صدات کنم. بابا رضا دوست دارم صدات کنم. بابا رضا دوست دارم صدات کنم. بابا رضا